من با تارا حرف زدم. اون دیگه همچین اشتباهی نمیکنه. خاله، اون همیشه واسمون دردسر درست میکنه، بعدش قول میده که انجام نمیده. اما بازم دختر گفتم دیگه، من باهاش حرف زدم. دیگه این اتفاق نمیفته و تو همین پرونده رو ببند. چطور پروندهش رو ببنده؟ این از صبوری ماست. خدا اونو به راه راست هدایت کنه. من که میگم بچهش دنیا اومد، شوهرش بدیم بره از اینجا. روزی نشه که سرمون از شرم نتونیم بلند کنیم. نه نصرتون همچین دختری نیست. باشه خاله، به گفته شما امروز باز هم من بزرگواری میکنم و میبخشمش. اما راستشو بگم یه دلشوره ای دارم. ببین دخترم، بخشش از بزرگان است و من از این بابت خوشحالم که تو همیشه به حرفم احترام میذاری و منو درک میکنی. این چه حرفی میزنین خاله؟ شما بخواین این سرمو هم قطع میکنم و بهتون میدم. بخشیدن تارا که اصلا چیز سختی نیست. خدا نکنه دخترم، خدا تو سایه سر تو همیشه سالم داشته باشه. ببینید آبجی، چه عروس مثل الماسی نصیبتون شده. مردم راست میگن که خون خود آدم یه چیز دیگه است. حالا اون تارا رو ببینید، ذره‌ای هم مراعات نمی‌کنه، چون غریبه است دیگه. غریبه. خب دیگه الان وقت نماز مغربه، باید نمازمو بخونم. میرم وضو بگیرم. برای زن بیوه حتی نفس پرسن رو صدا کشیدنم درد سره. مردم راحتش نمیذارن. ببین خواهرکم، اگه خدا بخواد تو پسر به دنیا بیاری، پس رابطت با اون خانواده مستحکم تر هم میشه. تا اون روز یه ذره صبور باش، انقدر سبکسر نباش. آخه چقدر صبور باشم؟ واسه چه چیزایی باید صبور باشم؟ شوهرمو از دست دادم، اتاقم و زندگیمو، رنگا رو از روی زندگیم دور کردم. حتی الانم دست روی آبرو و عزتم گذاشتم. اما تو که همه چی رو میبینی خدای من، فقط تویی که میتونی به فریاد من برسی. ای بابا، شما چرا پا شدین؟ منو صدا میزدین. اونقدر هم حالم بد نیست دیگه. ممکنه سرتون گیج بره. داروهاتونو خوردین؟ آره پسرم، زرین کاملا درست میگه. زیاد از جا تکون نخور. زخم تازه است، ممکنه که یه وقت سر باز کنه. عمیق نبریده. یه خراش کوچیک برداشته. اینم میخوام بردارم. نه خیر، چرا بانداجو باز میکنی؟ برای خوب شدنش لازمه فرهان. زرین چرا این زخمو بزرگش میکنی؟ دارم میگم یه خراش کوچیکه. باورت نمیشه الان میبینی؟ هرچی هست زخممون باید احتیاط کنید. من برای این کارو وقت ندارم. فردا به اسلام آباد پرواز دارم، باید آماده بشم. پسرم واسه چه کاری میری؟ خاله واسه خودم یه پروژه گرفتم، واسه همین باید تو جلسه شرکت کنم. ماشاءالله ماشاءالله. انشالله که موفق باشی، هر دوتاتون خوشبخت باشین. خب زرین، من دیگه میرم. فردا بازم بهتون سر میزنم. بدرقتون میکنم. خب پسرم، مراقب خودت باش. من بیشتر از قبل نگرانت شدم، تو هم مراقب باش. آب خوردنیم تموم شد. شبنمم نیست که، وگرنه اونو میفرستادم بره. این شماره کیه؟ سلام عزیزم، چطوری؟ به نظرم شما اشتباه تماس گرفتید آقا. دختر، تو نشناختی من کیم نه؟ کاظمم دیگه، عاشق تو. تو؟ آدم پس فطرت؟ خدا لعنتت کنه عباسی. دختر از این حرفای آهانفری نزن. سر صبح حالمو گرفتی، اعصابم خورد کردی. با خودت نگفتی ممکنه بهم صدمه بزنی؟
اگه میتونستم نه اون چاقو رو توی قلبت فرو میکردم. برای رسیدن به قلبم روشای دیگم هست. خودت میدونی یا من بهت بگم؟ اینقدر چرت و پرت نگو. مگه من چه بدی در حقت کردم؟ چرا منو راحتم نمیذاری؟ وای عزیزم، تو فکرشم نمیتونی بکنی که چقدر خوشگلی. من که هیچی. هر کس ببینتت دیوونت میشه. خجالت بکش. تو هم یه خواهر داری. خواهر دارم اما زن ندارم. با من ازدواج میکنی؟ تو خودت بی نهایت عوضی هستی و فوش نه. فوش بدی باید حسابشم پس بدی. و خودت میدونی توی حساب کتاب چقدر ضعیفی. یه ذره مراعات کن عزیزم. من به داداش فرهان میگم. اون جلوی ما هیچی نیست. مگه کی باهات هم دسته؟ همونی که کنارته توی همون خونه. خب من بعد مت زنگ میزنم. فعلا وای مامان، تو که بازم دیر کردی. پسر تو که داشتی با گوشی حرف میزدی. امروزمون الکی هدر رفت. مامان خداتون رو شکر کنین چاقو رو توی شکمم فرو نکرد. به خاطر آبجی کم بود بمیرم. چه مزخرفی میگه؟ خدا بهت عمر طولانی بده. خدا زودتر بچه‌مو از شر اون تارا خلاص کنه. برو دیگه، چرا نشستی پسر؟ خدایا من چی کار کنم؟ چطور از این دردسر خودمو خلاص کنم؟ توی این خونه هیچ کی حاضر نیست که حرفمو گوش کنه. خدایا به من کمک کن لطفاً.